سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. میخوایم بررسی کنیم امروز ببینیم که تو این شرایط چجوری میتونستیم ضرر کنیم و اشتباهامون کجا بود و ما اگر استاپ میخوردیم درست تصمیم گرفته بودیم استاپ میخوردیم یا اینکه هیجانی میشدیم و درگیر اتفاقات بازار میشدیم. خب چارت لندن رو داریم تو تایم فریم 1 دقیقه و از اینجا کیلزون لندن شروع به کار کرده از ساعت 2. اینجا ما یه خط میندازیم که مشخص کنیم ساعت 2 کجا میشه اینجا. خب از اینجا یه بررسی میکنیم، میبینیم که خب من بیام اینجا یه روند رو به پایینی داشتیم و بعد اینجا قیمت گیر کرده، یه پایین زده بعد از ساعت 2 و بعد با قدرت شکسته به سمت بالا. خب ما اینجور موقع ها سریع میایم مشخص میکنیم که شکست معتبری داشتیم یا نه و میبینیم که بله اینجا یه سقفی داشتیم و شکست معتبر اتفاق افتاده. از کجا؟ برای اینکه بدونیم از کجا اتفاق افتاده و ببینیم کدوم اصلاح رو در نظر بگیریم، طبق اون ویدیوهایی که یاد گرفتیم میخوایم بررسی کنیم دیگه. باید ببینیم اونجایی که شکست معتبر اتفاق افتاده قبلش کدوم اصلاح بوده که باعث شده اون شکست معتبر ایجاد بشه. خب اینجا ما یه اصلاحی داشتیم و از اینجا راه افتاده دیگه بدون اینکه اصلاحی اتفاق بیفته شکست معتبر ایجاد شده. پس اینجا میشه کف دیلینگ رنج ما و این بالا هم که از اینجا برگشته پایین میشه سقف دیلینگ رنج ما دیگه. ما همچین چیزی رو بررسی میکنیم. خب که میشه این دیلینگ رنج و حالا من یکم رنگ اینو تیره کنم و وقتی که قیمت وارد ارزون فروشی میشه شما اینجا یه مارکت شیفت دیدید، یه حرکت قوی دیدید و توی ارزون فروشی اقدام به خرید میکنید و بعدش بازار برمیگرده میاد به سمت پایین و همه این تحلیل‌ها و معادلات ما میریزه به هم و اینجا حتی اگر این فروری گپ رو پیدا کرده بودید میدیدیم که اینجا قیمت هنوز به این فروری گپ نخورده، ولی وقتی که قیمت وارد ارزون فروشی میشه روی این کندل وقتی که هنوز شکل نگرفته ببینید یه حرکت رو به بالا زده و وقتی که قیمت میاد به این بالاها میرسه اینجا ما یه کندل سعودی داریم که بدنه بزرگی هم داره و قیمت به OTE رسیده و به ارزون فروشی رسیده. اینجا هم یه شکست معتبر سعودی داشتیم و دنبال این هستیم که اینجا روی این کندل خرید کنیم و اینجا استاپ میخوره. به نظرتون اینجا چه اشتباهی میتونست اتفاق افتاده باشه؟ دیلینگ رنجی که ما داشتیم یک دیلینگ رنج سعودی بوده؟ نه، یه دیلینگ رنج نزولی ما داشتیم که تا اینجا شکست معتبر نزولی ایجاد کرده بوده. اینجا حالا یه اصلاح اگر در نظر بگیریم یه اصلاح داده، بعد اینجا یه شکست داشتیم که البته اگر اینجا رو در نظر بگیریم من یه نگاه بکنم این کندل لوش 356 ما از 450 این 445 این لوش پایین تره، یعنی سوینگ لو ما اینجاست و اینجا اصلاح هم نداریم. پس این میشه دیلینگ رنج نزولی ما و اینجا قیمت اومده یه شکست نامعتبر ایجاد کرده و اینجا بهترین جا یا اینجا بهترین جا برای فروش بوده به سمت کف همین دیلینگ رنج و اینجا ما میتونستیم این اشتباه رو بکنیم و اینجا یه استاپ بخوریم و دلیل اشتباهمون هم این بوده که اینجا ما شکست معتبر داشتیم ولی دیلینگ رنج ما سقفش اینجا بوده. این از این. بعد میاد این پایین نقدینگی این کفای نسبتا برابر یا کفای دوقلو رو بر میداره و بعد میشکنه به سمت بالا و میاد اینجا میرسه به سقف آسیا و از اینجا دوباره شروع میکنه شکست رو به پایین و حالا اگر ما اینجا رو سقف دیلینگ رنج در نظر بگیریم ببینید اینجا ما
یه دیلینگ رنج نزولی داشتیم دیگه که اومد اینجا یه شکست نامعتبر انجام داد و بعد که برگشت پایین سقف دیلینگ رنج ما اکستند شد و بعدش اومد اینجا یه شکست معتبر ایجاد کرد و اینجا دیگه این شکست درسته و معتبره. حالا از کجا راه افتاده؟ اینجا ما یه سوینگ لو داریم که اصلاح داده بعد شکست ایجاد کرده. پس ما اینجا یک دیلینگ رنج نزولی داریم دیگه، از این بالا یا از اینجا در نظر نمیگیریم. باز اینجا هم خودش یه دیلینگ رنج دیگه داخل دیلینگ رنج ما بوده، این هم هست میتونید بررسیش کنید. ولی خب دیلینگ رنج اصلی ما اینجا بوده که اینجا اومده یه اصلاح داده و بعد شکست معتبر ایجاد کرده، پس این دیگه کارش تمومه. حالا اینجا که برمیگرده تو گرون فروشی ما میتونیم بدون تاییدیه، اگر بخواید تاییدیه بگیرید اینجا بالاخره باید یه ضعفی ببینید دیگه. اینجا ما هیچ نشونه‌ای از ضعف نداریم. من اون موقع پای چارت بودم دیگه، اینجا توی اون بروکری که من کار میکنم اینجا یه خلأ نقدینگی ما داشتیم، وید داشتیم و همینجا هم اگر بخواید همین چارت رو بررسی کنید هیچ نشونه‌ای از ضعف ما نداریم. پس اگر اینجا شما بدون تاییدیه سل میگرفتید یه استاپ اینجا میخوردید که بازم اشتباه نکرده بودید. حالا میتونستید تاییدیه بیشتر بگیرید که با خیال راحت‌تر فروش انجام بدید، ولی اگر همینطوری که وارد گرون فروشی و اوتی شد شما سل میگرفتید و استاپ میخوردید اینجا دیگه اشتباه نکرده بودید، چون اینجا ما یه شکست معتبر داشتیم توی گرون فروشی شما فروش انجام داده بودید و استاپ خورده بودید. این استاپ اشکالی نداشت ولی اون قبلیه اشتباه از شما بود. و بعدش اینجا شکست رو به بالا داریم و از اینجا به بعد دیگه میتونستیم دنبال اصلاح بگردیم برای اینکه دیلینگ رنج صعودیمون رو مشخص کنیم، ولی اینجا ما اصلاح نداشتیم. اینجا یه سوینگ های داریم و کندل چهارمی به بعد دیگه پایین‌تر نیومده، پس ما دیلینگ رنجمون رو باید میبردیم بالاتر. باز اینجا هم اصلاح نداشتیم. اینجا تو ما الان تایم فرممون 1 دقیقه است. اگر دسترسی به تایم زیر 1 دقیقه داشتیم اینجا میتونستیم اصلاح پیدا کنیم. البته که اصلاحمون هم به ارزون فروشی نمیرسید و بعد میشکست بالا و میشکست به سمت بالا و بعد دوباره اینجا باز توی مثلا تایم فریم 30 ثانیه اینجا باز اصلاح داشتیم ولی خب توی 1 دقیقه نداشتیم و بعدش باز رفته بالاتر تا اینجا. و اینجاها شما اگر به اشتباه این دیلینگ رنج رو انتخاب کرده بودی و اینجا که به 50% خورده، به EQ خورده و ضعف هم نشون داده شما سل میگرفتید، باز هم اینجا استاپ میخوردید و این هم یکی دیگه از راههای استاپ خوردنه که دلیلش انتخاب دیلینگ رنج اشتباه. ما اینجا 2 تا اصلاح دیگه هم داشتیم و شکست معتبر رو به پایین داشتیم. این دیلینگ رنج بزرگه دیلینگ رنج معتبری نیست و اشتباهه و اینجا روی 50%ش حتی اگر شما دیلینگ رنج اشتباه رو انتخاب کرده بودی که همین بزرگه میشه، اینجا روی 50%ش واکنش داشتیم ولی این واکنش فقط برگشته خورده به این بریکری که ما اینجا داشتیم و بعدش رفته بالا. پس هر دیلینگ رنج و هر EQ و OTE قرار نیستش که درست باشه، حتی اگر ببینیم روش داره قیمت ضعف نشون میده. چرا؟ چون دیلینگ رنج نزولی ما اینجا بوده و اینجا شکسته. حتی اگر رو سقف این دیلینگ رنجی که شکسته شما میخواستید وارد معامله خرید بشید، باز میتونستید این روند رو داشته باشید حداقل به سمت این سقف‌های برابری که اینجا هست. حتی اگر سقف آسیا هم اینجا مشخص نکرده بودید، اینجا میخواستید خارج بشید میتونستید سود کنید. این زرده هم گپیه که ساعت 2 که کیلزون لندن شروع شده اولین گپی بوده که ساخته شده و حتی واکنش به این گپ هم داشتیم و بعدش رفته بالا. حالا تازه که اینجا بریکر هم داشتیم و بعد اینجا ما اصلاح داشتیم که این یک دیلینگ رنج صعودی برای ما شده توی تایم فریم 1 دقیقه و بعدش اینجا باید شکست و اینا رو بررسی میکردیم که حالا بازم اینجا ما شکست معتبری نداشتیم. اگر اینو میخواستیم در نظر بگیریم، یه کندل زده رو به بالا بعد برگشته پایین و اینجا شکست نامعتبر بوده و همینجوری درگیر میشدیم و
تمام این اتفاقاتی که اینجا افتاده انقدر قدرت روند زیاد بوده که حتی توی تایم فریم 1 دقیقه هم اصلاح درست نداده و زیر 1 دقیقه اینجا میشد یه دیلینگ رنجایی پیدا کرد که قابل معامله باشه. ولی خب توی 1 دقیقه همچین چیزی داشتیم و 2 تا دلیل برای استاپ خوردن اینجا میتونستیم پیدا کنیم. حالا بیایم جلوتر ببینیم تو لندن دیگه چه اتفاقی افتاده. اینجا ما یه شکست معتبر داشتیم با بدنه شکسته، کندل بعدی که هیچی، بعدیش رفته بالاتر، هم کلوز بالاتر هم های بالاتر داده. پس ما اینجا یه دیلینگ رنج به این صورت داریم، اینجا اصلاح داریم و بعد شکست. این میشه دیلینگ رنج صعودی ما. و اگر سقف آسیا رو ما مشخص نکرده بودیم، اینجا که قیمت برمیگشت تو ارزون فروشی، باز ممکن بود ما با توجه به این روند قوی که داره شکل میگیره اینجاها دنبال خرید کردن بودیم و باز میتونستیم استاپ بخوریم. البته که اگر شما برای ورود دوباره دنبال تایید باشید، اینجا هم بهمون تایید نداده و یک کندل قوی برگشته پایین و این دیلینگ رنج صعودی ما رو شکسته. حالا که شکسته، شکست ما معتبر بوده یا نه؟ با کندل قوی شکسته که گپ هم ایجاد کرده، کندل بعدی اومده لو و کلوز پایین تر زده، با این که 3 تا کندل رو به بالا برگشته ولی این کندل رو پر نکرده، انگولف نکرده. پس ما اینجا میتونیم یه دیلینگ رنج نزولی حالا برای خودمون بسازیم. ما میدونیم که باید بر اساس چیزی که میبینیم معامله بکنیم، نه چیزی که فکر میکنیم. اینجا چیزی که میبینیم اینه که قیمت برگشته پایین با قدرت، دیلینگ رنج نزولی ما که کفش اینجا بوده رو شکسته و حالا اصلاح داده به گرون فروشی و اینجا برای سل گرفتن حالا مناسب بوده. اگر میخواستیم صبر کنیم، باز اینجا یه شکست نامعتبر داشتیم و اصلاح، چون بعد از شکست نامعتبر ما اصلاح داریم، پس دیلینگ رنجمون رو اکستند میکنیم. اینجا دوباره ببینید برگشته به اوتی دیلینگ رنج جدید ما که اکستند شده و از اینجا برای فروش مناسب بوده. فروش به سمت کجا؟ کف همین دیلینگ رنج، این جایی که قیمت اصلاح نداده بوده به سمت پایین، همین گپی که بعد از ساعت 2 کیلزون لندن ایجاد شده و کف این سوینگ لویی که اینجا ساخته شده. یا هر کدوم از این جاهایی که مشخص کردم برای مقداری سیو سود کردن مناسب بوده. از طرف دیگه موقعی که ما می اومدیم بررسی می کردیم، می دیدیم وقتی که کیلزون لندن شروع شده ما اینجا یه استخر نقدینگی داشتیم، قیمت اومده اینو شکار کرده، بعد با قدرت برگشته بالا. به سمت کجا؟ یه استخر نقدینگی این بالا داشتیم و همینطور این خط آبیه سقف آسیا رو داشتیم، بعد اومده اینا رو شکار کرده. حالا استخر نقدینگیمون کجاست؟ این پایینه و بعد از اینکه این بالا رو جمع کرده برگشته حالا سراغ این پایینیه. پس وقتی که همچین چیزی رو میبینیم قیمت وقتی که کیلزون لندن شروع شده اومده رفته بالا، اومده پایین، رفته بالا، دوباره برگشته پایین. پس این شرایط رونداری برای ما نیست. شما فکر کنید قیمت اومده رسیده به اینجا و ما متوجه میشیم که توی کیلزون لندن ما یک سشن یا یک کیلزونی داریم که روندار نیست و بهش میگیم سیکندیس رو. یعنی چی؟ یعنی هی از پایین نقدینگی رو جمع میکنه، هی میره بالا، دوباره میاد از پایین نقدینگی رو جمع میکنه و بعدش دوباره برمیگرده میاد به سمت بالا که حالا بالا هم که اومده به زور رسیدیم دیگه، این بالا رو هنوز جمع نکرده. اینجا سقف سشن آسیا و لندن هست، این پایین کف سشن لندن رو داریم، پایین ترش بازم کف سشن آسیا رو داریم و قیمت این وسط مونده. قیمت بین سقف و کف آسیا گیر کرده. پس ما یا میتونیم این کیلزون لندن رو بذاریم کنار، یا میتونیم بر اساس این نقدینگی های اصلی که ساخته شده، مثلا وقتی که اینجا شکار شد و این برگشت رو دیدیم توی اصلاحات به سمت بالا وارد معامله بشیم. اینجا موقعی که اومد سقف‌های برابر و سقف آسیا رو یه حرکت ریزی به بالاش داشت و برگشت، این دیلینگ رنج رو پیدا کردیم به سمت پایین دنبال معامله کردن باشیم. ولی اگر دنبال روند باشیم و وقتی یه همچین چیزی میزنه رو به بالا اصلاح میده ما دنبال خرید کردن باشیم ضرر میکنیم. اگر همچین حرکت قوی رو به پایین رو ببینیم و بعدش اینجا دنبال
سل گرفتن بخوایم باشیم درگیر این اتفاقات اینجا میشیم. ممکنه این برگرده باز بیاد پایین به سمت کف لندن، ولی خب اینجاها جاییه که ما هزاران بار میتونیم توش استاپ بخوریم، چون درگیر میکنه ما رو. ببینید اینجا شما کجاش میخواید معامله بکنید؟ وقتی داره به سمت بالا حرکت میکنه، شما میاید این دیلینگ رنج رو در نظر میگیرید، میگید اومده این نقدینگی رو جمع کرده، اینجا یه حرکت قوی رو به بالا زده. میخوام روش استاپ خوردن و کار کردن رو تو این قسمت بگم. و بعد که قیمت میاد توی ارزون فروشی شما خرید میکنید، میتونید اینجا روی این سایه که سقف شکسته شد خارج بشید کلا. البته که شما اینجا هم میتونه گولتون بزنه و میبینید یه حرکت رو به پایین داره برای ما شکل میگیره و ممکنه اینجاها دنبال سل گرفتن باشید و استاپ بخورید. ولی این دیلینگ رنج اصلی رو این یکی از استاپ خوردن ها. اگر این دیلینگ رنج اصلی رو بعد از شکار کردن این نقدینگی مهم بکشید و توی ارزون فروشیش دنبال خرید کردن باشید با انتظارات کم. چرا انتظارات کم؟ چون شما همچین اتفاقایی که اینجا افتاده رو دیدید و توقع روند ندارید. با همون TPI 1 و 2 میتونید خارج بشید و اینجا میتونید شما سودده باشید. و بعد میبینیم که باز این دیلینگ رنج شکست به سمت بالا. اینجا یه سوینگ های داشتیم که اصلاح داده و از اینجا دوباره شکست معتبر ایجاد کرده و یه همچین دیلینگ رنجی برای ما ساخته. البته که اینجا وقتی شکست نامعتبر و اصلاح داریم دیلینگ رنجمون رو اکستند میکنیم. بله درسته. ولی بعدش که شکست معتبر داشتیم، اینجا که دیگه اصلاح نداشتیم، پس این دیلینگ رنج کارش تمومه. اینجا یه دیلینگ رنج دیگه داریم. شما اینجا اگر خارج میشدید روی این سایه، باید چند دقیقه، 5 دقیقه، 10 دقیقه، یه ربع صبر میکردید تا این دیلینگ رنجی که الان داریم میبینیم شکل بگیره و بعدش توی ارزون فروشی اون وارد پوزیشن های خرید میشدید و بعدش ببینید چقدر اینجا ما داستان داشتیم و چقدر اذیت میشدیم. و اگر باز میخواستید با انتظارات کم روی این سقف خارج بشید، اینجا باز میتونستید یه سود 1-2% یا رو TP 1 و 2 اگر اینجا وارد میشدید، اینجا سیو سود میکردید و خارج میشدید و باز دوباره صبر میکردید ببینید چه خبره و باز دوباره همچین دیلینگ رنجی رو پیدا میکردید که میدیدیم اینجا اومده تا این حد توی ارزون فروشی شکست نامعتبر ایجاد کرده و بعد باز دوباره یه شکست رو به بالا داشتیم و شما اینجا براتون جایی بوده که اگر هنوز وارد نشده بودید و این کندل رو میدیدید، بعد این کندل سعودی رو میدیدید که شکست نامعتبر ایجاد کرده و کل کندل قبلی رو برگشته بالا. اینجا ما یه انگولف داریم، روی همین انگولف شما میتونستید وارد بشید و توقع داشته باشید که این زیر دیگه قیمت نیاد فعلا تا برگرده به بالا و از بالا همه رو بندازه بیرون، چون این حرکت همه رو وادار به دیدگاه نزولی کرده و استاپ همه میاد اینجا. پس این باید قوی برگرده بالا و همه رو از اینجا بندازه بیرون. و بعدم دوباره یه شکست معتبر دیگه اینجا داشتیم که دیلینگ رنج جدیدمون میشه اینجا، که باز ببینید وقتی که زور شده دیگه از اینجا خود این دیلینگ رنج هم مال زور، از اینجاها دیگه زور شده و شکست معتبر رو به بالا داشتیم. حالا قیمت برگشته پایین، از پایین شکست نامعتبر ایجاد کرده، دیگه زور شده. دیگه زور توقع اینو داریم که قیمت یا گیر کنه یا همچین اتفاقاتی بیفته و اینجا اگر کار نمی کردیم بهتر بود و اگر باز اینجا روی این انگولف میخواستیم وارد بشیم دیگه استاپ میخوردیم و دلیل این استاپ خوردنمون هم اینه که آقا چرا اینجا این انگولف جواب داد، این جواب نداد. دیگه این آخرین روندی بوده که شکل گرفته و اینجا زور بوده و اینجا هم ما شانس آوردیم. البته که ما دیلینگ رنجای قبلی هم داشتیم که یکیش این بود، حالا یکیش اینجا بود که اصلاح داشتیم و شکست داشتیم و یکی دیگه‌ش هم اینجاها. ببینم اینجا هم بازی شکست معتبر داریم و از اینجا یه دیلینگ رنج داشتیم که
از پایین شکست نامعتبر ایجاد کرده بود. و حالا شما فکر کنید این روندی که با هم اومدیم و اومدید 2-3 تا اینجا تیپی گرفتید، آخریش هم اینجا 4 تا تیپی گرفتید، اینجا روی این انگل وارد میشدید و استاپ میخوردید. 1% اینجا استاپ میخوردید، ولی اینجاها چند درصد سود کرده بودید و اینجا هم یه استاپ میخوردید و این استاپ هم اشتباه نکرده بودید، چون اینجا سقف لندن و سشن آسیا هم داشتیم و طبق این دیرین رنجای سعودی که داشته می اومده بالا، از اینجا میشد توقع داشت که قیمت بیاد به این سقف هم برسه، مخصوصا که لندن هم تموم شده، سقفش شکل گرفته و از اینجا احتمال داشت که بیاد بالا. پس اگر اینجا هم استاپ میخوردید 1% از اون درصدایی که اینجا تو این 4 تا دیرین رنج سود کرده بودید و اینجا پس میدادید، بقیه‌شو داشتید و بازم مثبت بودید. ولی دیگه اینجاها متوجه میشدید که هم زور شده، هم داره از پایین شکستای نامعتبر میزنه، اوضاع دیگه خوب نیست و این همه کندلی که اینجا شکل گرفته حسابی ما رو خسته کرده و دیگه موقع بلند شدن و خارج شدن از شرایط کار بوده. باید میرفتیم اون وقت دیگه دنبال بقیه زندگی و صبر میکردیم حالا تا ساعت نیویورک برسه و ببینیم اونجا میخواد چه اتفاقی بیفته. امروز روز دوشنبه روزی هم هستش که اخباری از دلار آمریکا نداریم و میتونستیم توقع همچین اتفاقاتی رو هم از قبل داشته باشیم و با این توقعات یک دلیل محکم دیگه هم داشتیم که باید با TPI 1 و 2 از پوزیشن هامون خارج میشد، ولی بازم میشد تو این شرایط کار کرد با همین مدلی که خدمتتون توضیح دادم. و بازم اشاره بکنم که توقعات شما به عنوان یک تریدر تعیین میکنه که توی هر شرایطی و توی هر بازار و هر چارتی که کار میکنید سودده باشید یا نه، و این توقعات همین شکلی بود که توضیح دادم. امیدوارم این ویدیو هم به درد بخور باشه برای شما که حتما هست. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.